و شما که بزرگ خانواده این بدون شما چطور میتونیم بریم؟ پسرم بهت گفتم که نمیتونم این همه دور برم، پاهم درد میگیره دیگه. آخه کی گفته راه بریم مامان بزرگ؟ من شما رو بغل میکنم. اصلا خسته نمیشین، حواسم هست. میخوایم همه با هم شام بخوریم. وای عزیزم، من 100 بار باهات میام. تو اینجوری بگی و من نیا. بریم پسرم. بریم. مامان بزرگ، داروهاتون رو خوردین؟ آره خوردم. تو چرا هنوز حاضر نشدی دختر؟ من برای چی؟ این رنگ خیلی بهت میاد. این لباسو کجا قایم شام کرده میریم بودی؟ حاله؟ من نمیام. این مگه کجا بیرون میره؟ این که همش توی خونه است. نه خیر، من چیزی بهش نگفتم. این فردا عقد کنونشه. اگه میخواین عروس و شب قبل از عقدش از خونه بیرون ببرین من نمیتونم. من این چیزا رو قبول ندارم مامان. حاله 5 دقیقه وقت داری، برو حاضر شو، بدو. من چارغل میکنم برات.